درونی سینه من همه غوسه و غم ها میهنی زیبای من گردیدم از تو جدا در نمازها هر دم دعا میکنم امین خداوندا مثل من کسی را مکن تنها ای وای لعنت بر روز مسافری ندیدم من در اینجا لحظه روزی خوشی ای وای دوره سخت است تو چه مشکل من رمز فراقت میخورم من خون دل شب خسته و غمگین به یادی تو میخوابم خاموش و نمیگریم تو